آقا من یه چیزی هم یادم اومد. من اون موقعی که میخواستم فیزیک بخونم همه مخالف بودن، بابا مخالف بود، عمو مخالف بود، معلم فیزیک هم مخالف بود، مدیر مدرسه هم مخالف بود، نبود کسی که موافق باشه. ایده کلیشون هم این بود که اگر تو میخوای فیزیک بخونی باید حتما تا دکتراشو بخونی و وگرنه شغل نیست. بعد اومدم فیزیک فهمیدم که آقا تا دکتراش هم بخونی شغل نیست. خب هر همین بندگان خدا خب راست میگفتن، یعنی اگر واقعا شما فکر معاشت میخوای باشی شاید فیزیک اونقدر خوب نباشه. بعد یکی میگه که خب فلانی پس چی میگی؟ جواب اینه که خب ما قمار کردیم و تا اینجای زندگی کم نیاوردیم. یعنی شکر خدا من زمانی که لیسانس بخوندم بابام خرجمو میداد، فوق لیسانس هم عمدتا بابام خرجمو میداد، شروع هم کار کردن، بعدم که منم دکترا و کلا دولت فنلاند داره خرجمو میده. ولی خب هیچ گارانتی وجود نداره که بعد از این هم من زندگیم همین شکلی پیش بره. اما به طور عمومی کسایی که میان توی علم، اگر دغدغه مالی بخواید فقط براش لحاظ کنید، خب اونقدر ارضا نمیشه، به این دلیل که شغل دانشگاهی رقابت توش زیاده. یعنی یه عالم آدم هست که داره از این ور وارد میشه، بعد این آدم ها که وارد میشن جایی نیست که خارجم بشن، یعنی اونقدر به اون دبی که آدم ها دارن میان تو، اون ور شغل دانشگاهی نیست، برای همین یه رقابت جدی است. اگر شما خیلی کار درست باشید براتون شغل پیدا میشه. ولی خب خیلی از اوقات من دیدم آدم های خیلی خفن، من که آدم خیلی معمولیه، آدم های خیلی خفن بعد میارن، بعد چانسی میارن، یعنی مثلا ممکنه یکی دو سال واقعا اذیت بشن. خب یعنی ممکنه آوارگی داشته باشه. خصوصا توی علم حواستون باید باشه که یه عالمه باید حالا خون والا خون بشید، یعنی از این کشور برید به اون کشور، از این شهر برید به اون کشور، اینجا مستاجری اونجا مستاجری، اینجا چهار تا دوست پیدا می‌کنی میره اونور چهار تا دوست از دست میدی، دوباره 28 سالت دوست نداری، 32 سالت دوباره از نو شروع کنی دوست پیدا کردن توی کشور جدید، حالا چی بشه برگردی کشور قبلیت سلام علیک کنی به حسن و حسین، ولی خب از اونور مثلا سارا و دارا رفتن فلان نیست، اینا هست. خب یعنی ممکنه واقعا اینجوری باشه. بعد از 2-3 سال دیدم آدمای خفن ولی بالاخره رفتن یه جایی، اینجوری که وقتی میرن اون جایی همه میگن دیدی جنس خوب رو زمین نمیمونه. خب آره، ولی خب دهنه این بنده خدا مورد عنایت واقع شد. اینا مهمه که بهش فکر کنید. آیندهتون این شکلیه، آیندهتون اگه خوب باشید این شکلی. اگر از لیسانس فیزیک برید بیرون و فوق لیسانسش برید بیرون، من نمیدونم، اگر بتونید وسط شغل خوب پیدا کنید، زد و بند کنید، رابطه داشته باشید، برید جای سرکار، اون یه داستان دیگه است. ولی مسیر عمومی فیزیکینه، یه دی وارد میشن، اونایی که توش همت دارن و خوبن میرن جاهای خوب، بعد توی رقابت‌های مجبورن هی زور بزنن، یه تلاشی کنن، یه جابی پیدا کنن، برن جای سر کار شغل. عموماً هم اونایی که شغل خوب پیدا میکنن حقوقشون یه متوسط جامعه است، یعنی لامبورگینی سوار نمیشن. مثال معروف اینه که آقای واینبرگ که نوبل برده بود در فیزیک، خدا بود برای خودش، عظمتی داشت، متوسط حقوق آمریکایی رو اگر نگاه کنید، اساتید دانشگاهی که توی آمریکا هستن، آقای واینبرگ وقتی رفت تگزاس که اینو می‌خواستن دیگه خیلی حال بهش بدن و گولش بزنن که آقا بیا اینجا بشو استاد، حقوقی که بهش میدادن 10-11 برابر متوسط حقوق همه استادای دانشگاه بود. خب داستانش با مزنه. واینبرگ میگه اگه می‌خواید من بیام استخدام شم، حقوق استاد دانشگاه نباید بهم بگید، باید حقوق مربی فوتبال دانشگاه رو بهم بدید. حقوق مربی فوتبال دانشگاه اونا 11 برابر متوسط عموم اساتید آمریکایی بود که با این حقوق رفته، و این آقا رکورددار حقوق در دانشگاهی‌های آمریکا بوده. اما شما وقتی به بقیه شغل‌ها نگاه کنید می‌بینید اون ماکسیمم حقوقه اینجوریه که فقط 10 برابر از متوسط باشه، گاهی وقتا 11 برابره، گاهی وقتا 100 برابر این معنی دار میشه، یعنی وقتا 1000 برابر ممکنه حتی بشه تو بعضی شغلای خیلی خیلی خاص. مثلا اونایی که وارد دیتا ساینس و انجینگولک بازی کامپیوتر میشن، واقعا خب یه جاهایی هست که حقوقای خیلی خوب میگیره. من که حواستون باشه هم که شما حقوقتون یه وقتایی 3 برابر هم میشه توی زندگی و کیفیت زندگیتون خیلی عوض میشه. اینو بدون. پس ساینس اینجوریه دیگه. ساینس باید آدم قانع باشید که خیلی کشته علمه. بعد
این معنی هم داره، یعنی شما بزرگتر میشید میخواید ازدواج کنید، بعد باید زن و بچهتون هم شیفته علم باشن، یعنی یه جورایی به شما کنار بیان، یعنی که برید یه بچه پولدار بگیرید یا بچه پولدار شما رو بگیره، یه جوری باشه که پولی باشه تو این زندگی، باباتون پولدار باشه، باباش پولدار باشه، اون خودش پولدار باشه، چه میدونم. آقا پول مهمه تو زندگی، اینو یه جوری بذارید توی محاسباتتون. اما علاقه اگر نباشه، اگر نباشه هیچ کاری نمیشه کرد. یعنی اگر اون موقعی که آخر شب میخوای بخوابی بعد از 10-12 ساعت کار، هی بخوای به اینم فکر کنی که ای بابا چه کار مسخره‌ای من کردم، این بدتر اینجاست. چون شما به خصوص توی دوره دکترا آدم ها یه روز در میون میگه عجب غلطی کردیم، عجب غلطی کردیم، چون کار سختیه، کار سختیه، حقوقش کمه، فشار اجتماعی روش زیاده، معمولا مهاجری، دوستای خوبت پیشت نیستن، هی مجبوری زور بزنی نایس باشی با 4 تا سلام علیک کنی، یه موقع این ناراحت نشه، یه موقع حسن دعوتت نکنه. اون اگر دوست نداشته باشید راهتونو، اگر ذوق نکنید، ته قلبتون حال نکنید، عمرن نمیتونید توی ساینس جای برید. در حال اگر همه اینا رو کردید و رفتید و موقعی مسئله پول و اینا هم هست دیگه. من خیلی سفر میرم به خاطر کارم، چون کارم ایجاب میکنه برم کنفرانس، مقاله جدید دارم باید برم ارائه کنم به خرج دانشگاه. خب این کنفرانس حال میده؟ بله، چون دارم میرم کشور دیگه رو میبینم، خیلی خوش میگذره. نه بچه‌ای که دوستای نزدیک منن میدونن، مثلا من پاریس بودم، قبلش بوداپست بودم، قبلش فلان بودم، این عباس همشش خوحالی، دروغ هم نمیگن. خب واقعا توی از منم ایران بودم، اینا نگاه میکردن از این کشور من اون کشور، خب مثلا این سفر کاریه و واقعا مثلا صبح تا شبم درگیره اون، حالا یا آخر هفته میرم 50 تا عکس میگیرم میذارم اینستاگرام که پوز بده. ولی از اون طرف یه دوستی دارم که توی صنعت کار میکنه و اون میره مسافرت، هم مسافرتایی که من میرم با این تفاوت که کاری نیست، میره هر موقعی که خواست اشغالش رو میکنه، کنفرانس نیاز نیست باشه تا بره سفر. خب این ممکنه بعضی رو اذیت کنه، منم اذیت میکنه جایی، چون من خیلی جا رو رفتم دیدم، ولی خب چون کنفرانس بوده نمیتونم با پول خودم پاشم برم. من در سال فکر کنم یه دونه سفر خوب بتونم با خرج جیب خودم برم، ولی خب اون دوستم که تو صنعت کار میکنه میتونه. مضافه اینکه من هیچ سیوینگی ندارم، دوستایم که توی صنعتن دارند. مضافه اینکه من الان بچه ندارم، ممکنه شما تو این سن کم کم به فکر ازدواج باشید، ازدواج کرده باشید، بچه داشته باشید، بچه خرج میخواد، حالا خدا روزی میرسونه، ولی خب بالاخره مهمه، یعنی حتی اگر دو طرف آکادمیک باشن ممکنه سخت باشه. ولی در کل این مسئله شغل به نظرم مهمه و فقط هم مسئله پولش نیست، مسئله با محیط کارم هست. شما دوست دارید تو چه محیط کاری بالاخره قرار بگیرید؟ بعضی از آدم ها مثلا دوست دارن یه جایی باشن آزادی داشته باشن. شما توی محیط دانشگاه یه آزادی عملی داری که هر ساعتی که دلت میخواد کار کن، ولی خب مثلا هر ساعتی از اون 15 ساعتی که در روز باید کار کن، 15 ساعت شوخی میکنم، ولی خب معمولا اینجوری که شما وقت زیادی باید صرف کار کنید. و مسیر دانشگاهی هم اینجوریه که خیلی از اوقات آدم ها وقتی مثلا آخر هفته میشه تو صنعتن، آقا از اداره میان بیرون، از شرکت میان بیرون، بای بای تا مثلا دوشنبه. شما وقتی کار علمی میکنید خیلی از اوقات مثلا توی تعطیلاتتون هم مجبور به چیزی فکر کنید، چون دست خودتون است که ذهنتون میره جایی. برای همه آزادی عمل دارید، مثلا 8 صبح قرار نیست حتما برید، هر موقعی میاد حال کردید، هر موقعی خواستید میاد، ولی این به این معنی نیست که کم کار میکنید، یعنی به این معنی نیست که تابستون میشه کم کار میکنید، میدید یه چیزی دیگه پیدا میکنید کار میکنید. اینا هم مهمه. من شخصا دوست ندارم برای کسی کار کنم، کارمند کسی باشم. بعضی وقتا نگاه میکنم من دانشگاه دارم برای همه کار میکنم، یعنی به رئیسم که استادم بگم چشم، ولی نگاه میکنم من دوست دارم به این آدم بگم چشم، نه به یه آدم سی ای او یه شرکت. میگه ذات منه، من حال نمیکنم، من کلا با بودن تو محیط استارتاپی اصلا یه جوری میشه. ممکنه شما بگید خب تو عقلت نمیرسه یا تو اینجوری نیستی، من اینجوری هم. اینا مهمه. دوست دارید تو چه محیط کاری باشی؟ دوست دارید همکاراتون چه لباسایی بپوشن؟ من دوست دارم صبح تا شب آدمو کچل و کروات بزنن کنارم. بعضی دوست دارم. به اینم فکر کنید. اینم یه ویدیو دیگه برای فیزیکیا. خدافظ.